چیزی که خیلی میگم بعد از زنجبیل اونجا خیلی مطرح هست، گیاهی خیلی خوشبو و خوش عطری به اسم علف لیمو یا لیمون گراس. من به خاطر اون کمپرسی رو که میخوام انجام بدن بستگی داره که چه اندازه‌ای رو میخوای براشون در نظر بگیرید. این هست که به این کوچولو، یکی این البته برد صورت رو داره یا این اندازه هست که بین 100 تا 150. این میگم بستگی داره به این که شما چه برد کمپرسی رو میخواد تا چه ابعاد و اندازه‌ای واسه کارتون در نظر بگیرید.